یکی از فردای روز نمایشگاه از مردم دریافت کردیم. تسلیم نشو، حتما. ولی برای اینکه موتر دوم ساختش 5 سال زمان نبره، نیاز داریم تا یه موتر بسازیم با 5000 تا دونه لوگو که فقط این یکی قرار نصب بشه روی موتر، بقیهش قرار نصب بشه روی دیوار خونه شما. میدونم رقم $200 برای یه دونه تندیس رقم زیادیه، ولی دانش فنی و تکنولوژی که برای افغانستان برمقام میاره غیر قابل ارزش گذاریه. و فقط این نیست، در پایان این 1 سال قراره که اون موتر هدیه داده شه به قید قرعه به یکی از دوستانی که این تندیس رو روی دیوار خونشون دارن. میدونم 5000 تا عدد بزرگیه، ولی فقط کافیه شروع کنیم. سیت‌های اولش آماده است. اینجا هم جای پیام شماست. این تندیس ها قرار دیوار نمایشگاه بعدی ما باشه. یک دیواری با 5000 پیام از طرف یک ملت 5000 ساله. راه ارتباطیمون تا تکمیل شدن وبسایتمون که 3 هفته دیگه است همون راه قدیمیه، 2093 785 334 300. ممنون از اینکه اعتماد میکنین. محمد رضا احمدی بودم، پسرت.